سلام رفقا، امروز قراره یکی از قطعات مهم برقی خودرو رو بررسی کنیم. رله دو. شاید اسمش به گوش خیلی نخورده باشه، اما اگه بدونی این قطعه چه کاربرد مهمی در خودرو داره، حتما میدونی جدیه. امروز میخوایم عملکرد اون، نحوه تست و علائم خرابی اون رو بررسی کنیم. بریم سراغ. خب رله دو یه قطعه برقی که وظیفه کنترل برق رسانی به بخش های حیاتی موتور رو داره. تو بیشتر ماشین ها برق پمپ بنزین، ECU، انژکتورها و کوئل رو از طریق همین رله تامین میکنه. یعنی اگه این قطعه خراب بشه ممکنه ماشین استارت بخوره ولی روشن نشه. این رله همونطور که از اسمش پیداست از دو تا رله در یک مجموعه تشکیل شده که وظایف در واقع اول رله اول برق ECU و انژکتور رو تامین میکنه و رله دوم برق پمپ بنزین. این دو تا رله که رله اول برق ECU و سیستم انژکتور رو تامین میکنه و رله دوم برق پمپ بنزین و کوئل رو مدیریت. حالا بریم سراغ مهمترین بخش، یعنی علائم خرابی. وقتی رله دوب خراب میشه چه نشونه هایی داره؟ ببینید، اولا اینکه ماشین استارت میخوره ولی روشن نمیشه، چون برق پمپ بنزین قطع میشه و در واقع سوخت به موتور نمیرسه. دو اینکه ماشین ممکنه یهوی خاموش بشه، مثلا اگه در حال حرکت باشید و یهو ماشین خاموش بشه دوباره استارت بخوره و روشن نشه. این هم یا ممکنه حتی روشن هم بشه، اون هم ممکنه ناشی از خرابی رله دوب و قطع شدن یک باره رله دوب باشه. سومین علائمی که داره اینه که پمپ بنزین صدایی نداره. وقتی سویچ رو باز میکنی صدای پمپ بنزین نباید قطع بشه. چهارمین نشونه که این رله داره موتور ریپ میزنه یا بد کار میکنه. ببینید، اگه برق رسانی به انژکتورها و کوئل ها مختل بشه ماشین ریپ میزنه، گاز نمیخوره یا اصلا بد روشن میشه. پنجمین علامتی که نشانه خرابی رله دوب هستش، گاهی ماشین روشن میشه گاهی هم نه. این مورد وقتی پیش میاد که رله نیمه خراب باشه و اتصالاتش سولفاته داشته باشه یا قطع وصل بشه گاهی. ششمین علامت اون اینه که وقتی سویچ رو باز میکنی و پشت آمپر شما چراغ چک رو نمیبینید، این یعنی رله دوبل شما خرابه. بعضا هم ممکنه چراغ چک رو ببینید و یا حتی زمانی هست شما ماشین رو روشن میکنید چراغ چک روشن میشه و خطای مربوط به سیستم سوخت یا ECU ثبت میشه. برخی ماشین ها هم که وقتی رله دوبل دچار مشکل بشه خطای در واقع پمپ سوخت رو میزنن، اوکی، یا اصلا رله قدرت رو میزنن. هفتمین علامت اون مصرف سوخت بیش از حد معمول میشه. این چجوریه؟ بعضی موقع به دلیل عدم عملکرد صحیح رله ECU اطلاعات نادرستی از سوخت دریافت میکنه و مصرف بالا میره. خیلی کم پیش میاد این علامت به خاطر رله دوب باشه، ولی خب گاهن هم مربوط به رله دوب هستش. هشتمین علامت اون وقتی خودرو بعد از یک مدتی کار کرد دیگه استارت نمیخوره، ممکنه بعد از گرم، مثال میزنم، وقتی شما خود رو روشن میکنید بعد از گرم شدن موتور عمل کرده رله مختل میشه و دوباره بعد از سرد شدن خود رو استارت و روشن میشه. خب حالا بریم سراغ روش های تست رله دو، روش های تست عملی که در واقع میتونید توی خونه یا تعمیرگاه انجام بدید. اولین روش تست با سویچ هستش. سویچ رو باز میکنید و گوش میدید به قسمتی که رله قرار داره. اگه صدای تق رله اومد، صدای تیک تیک میده رله وقتی درست باشه، یعنی رله سالم. اگه صدای نشیدی یا اصلا پمپ بنزین صدا نداد، احتمال خرابی رله زیاده. پس این تست با سویچ هستش. روش بعدی تست مستقیم رله دوب هستش. رله رو جدا میکنی به پایی 85 منفی باتری و به پایی 86 مثبت باتری، مثبت 12 ولت میدیم. باید صدای کلیک از رله شنیده بشه، همینجوری که من تو ویدیو عملش حتما نشونتون میدم و شما مشاهده میکنید. این قسمت باید به هم بخور و صدای تیک بده که حالا این ویدیو رو ببینید.
خب دوستان، همونطور که خدمتتون عرض کردم، برای تست ریل دو بلوستات مستقیم روی باتری، شما باید پایه 85 منفی و به پایه 86 مثبت باتری بدید. خب اما این کار به صورت برای ریله ها به صورت جداگانه هستش، یعنی هر کدوم از این ریله ها پایه 85 و 86ش، 85 منفی 86 مثبت، ریله رو تحریک می‌کنه. خب برای تست ریله دو، برای شما اینکه شما ریله ها به صورت مشترک روی یک در واقع مجموعه قرار دارن، شاید مشکل باشه پیدا کردن پایه 85 و 86. من به صورت جداگانه روی در واقع سوکت ریله دو میخوایم این تست انجام بدیم و بگیم پایه 85 ریله اول و پایه 86 ریله اول کجاست، همچنین برای ریله دوم کجا هستش. در ریله اول پایه 85 اون که منفی میخوره پایه 10 ریله، یعنی سوکت ریله هستش. خب و پایه 86 اون پایه دوم هستش. در پوشه باز کردم که شما دونه دونه ریله ها رو تستشون رو ببینید. برای تست ریله اول پایه شماره 2، ببینید وقتی ریله اینجوری قرار میدید، شمارش از اینجا از 1 به سمت، یعنی منتهایله سمت چپ پایین، 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15. پایه 2 برای تست ریله اول پایه 2 رو مثبت و پایه 10 رو منفی که این ریله تحریک بشه. خب من برای که راحت تر بشه کار، سوکت ها رو ببینید، سوکت آبی به پایه 2 میزنم و سوکت مشی پایه 10 هست. خب 2 و 10 همونطور که عرض کردم پایی دو رو مثبت، یعنی آبی مثبت، و پایی ده رو منفی میدیم تا ریله تحریک بشه. بریم با هم اینو ببینیم، پایی دو یعنی آبی مثبت و پایی ده منفی، مثبت گذاشتم. و منفی، ببینید اگه دقت کنید این ریله تحریک میشه. برای تست این ریله پس پایه 2 مثبت گذاشتم، این ریله ریله اول سالم. خب برای تست ریله دوم پایه 14 مثبت و پایه 7 منفی، پایه 14 مثبت و پایه 7 منفی. خب 14 و 7، 2 3 4 5 6 7، آبی رو به 7 وصل کردم و پایه 14 مثبت. اینا برای پایه شماره 4. خب حالا با هم دیگه تست تحریک این ریله هم بریم سالمه. 14 مثبت که اینجا قرار دادم، پس ریله دوم هم سالم هستش. خب حالا میخوام این تست روی یک ریله دوبل معیوب انجام بدیم. مشتری ما مراجعه کرد، خودرو روشن نمیشد و دلیلش خرابی ریله دوب بود. این ریله دوبل اون خودرو هستش، میخواییم ببینیم دلیلش چی بوده. همین تست رو برای این ریله انجام میدم. پایه 2 اول ریله اول بررسی میکنم، پایه 2 و پایه 10. نگاه کنید 2 مثبت شد، 10 منفی، ریله دوبل معیوب. ببینید ریله اول سالم. خب پس مشکل چی بود؟ وقتی بررسی کردیم دیدیم ریله دوم مشکل داره. حالا به ریله دوم وصل میکنم پایه ها را، 14 و 7، 7 و این هم 14.
پس 14 رو من به مثبت وصل میکنم. و پایه شماره 7 رو منفی. ببینید هیچ علامتی نداره و ریله تحریک نمیشه. این به دلیل خرابی ماشین، همین خرابی ریله دوم دور بوده که در واقع تحریک نمیشه و ماشین روشن نمیشد. خب حالا چطوری از خراب شدن ریله دوب جلوگیری کنیم؟ از سیم کشی و باتری مناسب استفاده کنیم تا ولتاژ نامناسب ریله نرسه. هر 50,000 کیلومتر یا وقتی که مشکل مشکوک دیدی ریله رو تست کن. سه، از ریله های اورجینال استفاده کن. ریله های تقلبی زودتر خراب میشن و ECU هم ممکنه بسوزه. چهارمین این که از نوسانات ولتاژ باتری جلوگیری کنید. خرابی دینام یا باتری ضعیف هم باعث خرابی ریله میشه. پنجمین مورد این که همیشه اتصالات برقی ماشین رو بررسی کنید. اتصالی یا شل بودن فیش ها میتونه باعث خرابی زودرس ریله بشه. ششمین مورد هم در صورت مشاهده خطاهای مربوط به ECU یا سیستم سوخت سریعا ریله دوب رو بررسی کنید. و هفتمین نکته که میخوام خدمتتون عرض کنم، مثل این ریله ببینید این قسمت در واقع سولفات شده ریله رو نگاه کنید. ببینید این قسمت یعنی سولفات زدن ریله. خب و شما باید حتما اینا رو بررسی کنید و با اسپری WD-40 این قسمت ها رو پاشش بدید، اسپری که در واقع این سولفات ها از بین برن. یک مورد. دو، این که ممکنه در بعضی مواقع ریله دوب سالم باشه اما سیمکشی های سوکت اون خراب باشه. بعضی مواقع ریله دوب برق رو از فیوز کالسکی میگیره، باید حتما چک کنید که فیوز مربوط به برق ریله دوب سالم باشه. این هم از علائم خرابی و جلوگیری از خراب شدن ریله دوب. خب پس ریله دوب یک قطعه مهم برقی هستش که بسیار اهمیت داره و ممکنه در صورت خرابی اون ماشین روشن نشه یا در حین حرکت خاموش بشه و همون علائمی که خدمت عرض کردم. با یک تست ساده راحت میتونید بفهمید که ریله دوب خراب هست یا نه. ضمن اینکه هزینه ریله دوب بسیار پایینه، ازتون خواهش میکنم اگه این ویدیو براتون مفید بوده لایک کنید، کامنت بذارید و برای دوستانتون بفرستید. موفق و معید و پیروز بشید.